درود دوستان نازنینم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. در خدمتتون هستم با یک آموزش خیلی عالی و کاربردی. توی این پست میخوایم با هم نحوه آهار دادن به کلاه‌های تابستونی و ساحلی رو یاد بگیریم. این روش رو من روی یک کلاه کاغذی یا رافیا امتحان کردم و جواب گرفتم. ببینید این کاسه کلاه هست، کاملا سفت شده. این هم لبه ها هست، میبینید کاملا سفته و دیگه اون حالت شلی رو نداره. این روش رو ما با کمک آب و چسب چوب بدون رنگ انجام میدیم. کامل بهتون آموزش دادم. شما کلاهای دیگه‌ای که میبافیم حالا با هر نخی که باشه میتونید با این روش بهش آهار بدین که کلاهتون سفت بشه و ایستایی لازم رو داشته باشه. بریم که با هم آموزش این کار خوب و کاربردی رو شروع کنیم. فقط 3 نکته خیلی مهم انتهای ویدیو بهتون گفتم، پس کامل ویدیو رو نگاه کنین. مطمئنم که به کارتون میاد و میتونید از این روش برای آهار دادن به همه کلاها استفاده کنید. لوازمی که نیاز داریم، ببینید چسب چوب بدون رنگ هست. اینو ابزار فروشی ها دارن. زمانی که میخوایم بخریم بگین که چسب چوب بدون رنگ. این بدون رنگش خیلی مهمه. اینو میتونین بخرین. اینو خب من 2 سال پیش زمانی که کارهای مکروم انجام میدادم برای حالا سفت کردن اون برگ ها و دیوارکوب و این چیزا استفاده میکردم. مقداریش هم مونده و دیگه الان میتونم ازش استفاده کنم. احتیاج داریم به آب. حالا بهتون میگم که مقدارش چقدر باید بشه. یه دونه قلمو، حالا یه قاشق که برای اینکه چسب رو بریزیم داخل ظرفمون، و 2 سایز لگن. حالا ببینید لگن خیلی مهم نیست، بهتون بگم برای چی استفاده میشه. الان این سایز کوچیک رو من برای این میخوام که بذارم داخل این کلاه، این قسمت از کلاه. خب چون ما میخوایم بهش آهار بدیم دیگه، باید یه چیزی از سمت زیر این کلاه قرار بگیره که سفت بشه، بعد چسبش بزنیم که خشک بشه، خوشگل بشه. حالا یه چیز میگم، حتما لازم نیست لگن باشه. شما اگه قابلمه‌ای دارین که اندازه این باشه هم کافیه. لگن، کاسه چینی هیچ فرقی نمیکنه. زمانی هم که استفاده میشه پشتش کاملا تمیز میشه. از این نظر هم نگرانی نداشته باشین. خب ببینید این سایز لگنی که من دارم استفاده میکنم برای این قسمت از کلاه کاملا مناسب هست. این رو من به این حالت میذارم داخل کلاه، ببینید، و کار رو برمیگردونم. قشنگ اینو فیت میکنم روی حالا لگن یا هر وسیله‌ای که دارین. باید به این صورت کاملا فیکسش کنین. این الان خوبه. یه سینی بزرگ زیر دستتون حتما قرار بدین که حالا فرشو یا چیز اینا رو کثیف نکنه. سرامیک این چیزا اگه استفاده میکنین و قسمت استفاده میکنین کثیف نشه. لبه های کلاه رو هم به این صورت برگردونین که کاملا صاف در بیاد. خب این رو میذارین کنار. به اندازه مثلا این اندازه کلاه 4 قاشق رنگ رو میخواد. 4 قاشق غذاخوری رنگ میخواد. چسب چوب لازمه. این خیلی سفته، حتما باید با آب قاطی بشه، کاملا حل بشه، بعد ازش استفاده کنید. خب این یه قاشق، پس 4 قاشق کافی. اگه برای بچه ها بافتین 3 کافیه. 2 این 3
و این هم 4. ببینید چون چسب من مونده و یکم سفت شده، من کاملا قاشق رو پر کردم چون میچسبه به قاشقم. اگر شما برای شما رقیق تره لازم نیست که خیلی پرش کنی. خب ببینید من از این لیوانا دارم، از این یعنی آب بریزم توش مثل اندازه لیوانای فرانسوی میشه. آبی هم که استفاده میکنیم خنک باشه. خب یه لیوان آب میریزم، این رو حل میکنم اول. ببینید با قاشق هم بزنین این کاملا حل بشه. آب جوش بچه استفاده نکنید چون میخوایم آهار بدیم. آب جوش باعث میشه که کلا شلتر بشه. حالا با حوصله این رو هم میزنیم که حل بشه. خب من اینا ببینید آماده کردم، مثل شیر میشه زمانی که هم زده بشه با آب، همچین رنگی میگیره. حالا یه نصفه دیگه آب اضافه میکنم بهش از لیوانی که داشتم. خب حالا با این هم میزنمش. ببینید اینجا سفت بشه. خب حالا شروع میکنم به این حالت این قسمت ها رو از این محلولی که درست کردم میریزم. ببینید این آب میخوره بهش، خب ولی چون چسب چوب توش ما ریختیم سفت میشه، پس نگرانی از این لحاظ نداشته باشین. خب این قسمت ها رو ما به این صورت کاملا آغشته به این محلولی که درست کردیم میکنیم. بعد دور تا دور کلاه و در نهایت هم این لبه کلاه. من اینجا رو انجام بدم. ببینید عزیزان من این قسمت کاسه سر رو کاملا خیس کردم، یعنی همه جو باید کاملا خیس بشه. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین حالا این دور کلاه اینجا رو به این محلولی که درست کردیم باید آغشته کنید. ببینید میتونید دستتون هم بذارین روش. حالا دستتون به این مواد این چیزا حساسیت داره، دستکش هم دست کنه. نگه دارین که کلاه تکون نخوره. و این قسمت ها رو هم کاملا به این محلولی که درست کردین آغشته کنید به این صورت. خب بعد از اینکه این دور رو هم کاملا به اون مایع آغشته کردین حالا میمونه لبه ها. ببینید لبه ها، کلاه رو نگه دارین که تکون نخوره. لبه ها رو هم به این صورت، اول این جایی که پای کوتاه داره اینجاها رو هم به این صورت این کار رو انجام میدین. بعد همین لبه این کاملا باید خیس بشه، یعنی به این موادمون کامل باید آغشته بشه که ایستایی لازم رو داشته باشه. حالا این محلولی که الان ما درست کردیم این اضافه است. این رو بریزین تو یک شیشه دربسته بذارین یه جای خنک باشه. بعد از اینکه شما این کلاه رو الان به این حالت انجام دادین باید بذارین یه جا خشک بشه. جلوی آفتاب به هیچ عنوان نذارین. میتونین مثلا تو بالکن یا تراس که سایه هست بذارین تو فضای باز که هوا بخوره خشک بشه، ولی آفتاب به هیچ عنوان بهش نخوره. بعد خشک شد. اگر دیدین هنوز ایستایی کافی رو نداره میتونید دوباره این روش رو تکرار کنید که دیگه با 2 بار انجام دادن این کار قطعا کلاه ایستایی لازم رو به دست میاره، چون رافیا کلا خشکه دیگه. بعد اگر حالا دفعه دوم انجام دادین اوکی شد که بهتر، اگر انجام نشد دیگه نهایتش بار سومه، ولی خب با همون بار دومی حتی با همین بار اول درست میشه. بعد این مواد حالا مایعی که درست کردیم و اضافه اومد بذارین توی شیشه یا جای خنک نگه دارین. اگر دوست داشتین میتونین برای بقیه کلاهاتون هم استفاده کنین. یعنی یه سری کلاها هست با نخهای کتان مثل حالا مرسریزه یا آلیز دیوا اگه اشتباه نگفته باشم اسمشو،
با اینا هم بافته میشن کلاههای تابستونی. اونا که اصلا ایستایی ندارن، باز کلاه رافیا خیلی بهتره. اگر از اون نخا استفاده کردیم و کلاه بافتیم، دقیق به همین روش باید بهش آهار بدیم. فقط خشک شدنش خیلی مهمه. به هیچ عنوان جایی که آفتاب میخوره نباید باشه. حالا فضای آزاد خوبه ولی آفتابگیر نباشه، یا توی خونه دیگه جای سایه باشه و اجازه بدین کاملا خشک بشه. خب بعد از اینکه این قسمت رو انجام دادیم میمونه این لبه رو به این حالت این کار رو انجام بدیم. نکته‌ای که داره اینه که کاملا باید خیس بشه، یعنی به چشم که شما میبینید خیس باید باشه. خب بعد از اینکه مراحل رو انجام دادیم گفتم دیگه بذارینش یه جا که خشک بشه. اگر حالا صبر میکنین بعد از اینکه خشک شد، اگر دیدین هنوز ایستایی کافی رو نداره، میتونید یک بار دیگه این روش رو تکرار کنید. اگر داره که بهتر دیگه. ببینید بعد از اینکه این کار رو انجام دادید، قطعا داخل ظرفتون از اون مایه میریزه. کلاه رو خیلی یواش بلند کنید و اینجا رو کامل دستمال بکشین که تمیز بشه. دوباره کلاه رو بذارید. ببینید لبه ها چون آب خورده سنگین شده. این رو قشنگ بچسبونین به ظرفتون که صاف در بیاد و این رو بذارین یه جا خشک بشه. خب عزیزان، این کامل شده کلاه من هست. ببینید قسمت کاسه کاملا سفته، میبینید کاملا سفت شده. این هم قسمت لبه ها هست، کاملا سفته و خوش فرم و خوشگل شده. حالا میخوام 3 تا نکته خیلی مهم بهتون بگم. اولیش اینه که زمانی که شما میخواین قسمت‌های کلاه رو آغشته به اون محلول بکنید، کامل همه جا رو باید این کار رو انجام بدید. یعنی حتی یک نقطه کوچیک نباید باقی بمونه، چون همون یک نقطه کوچیک باعث میشه که رنگش با مابقی قسمت‌های کلاه تفاوت داشته باشه. نکته دوم، ظرفی هستش که برای قسمت کلاه، این قسمت کاسه کلاه استفاده میکنه. دقیق باید اندازه بافت اولیتون بشه، چون وقتی بهش آهار میدیم این سفت میشه و دیگه نمیتونیم تغییرش بدیم. نکته سوم اینه که زمانی که شما کلاه رو داخل اون سینی میذارین، کف سینیتون بعد از اینکه پاک کردین، تمیزش کردین، کف سینیتون میتونید یک پارچه سفید قرار بدین، بعد کلاه رو داخلش بذارین که این قسمت‌های لبه کلاه سیاهی اون سینی رو به خودش نگیره. خب این هم آموزش آهار دادن کلاه که امیدوارم براتون مفید باشه. ازتون ممنونم که تا اینجا با من همراه بودین. خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و این پست رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید.